میبینی سیم کشی داره میسوزه اما قطع نمیکنه. یکی از دلایل آتش سوزی تو کارخونه ها به طور خاص توی صنعت معیوب بودن سیستم حفاظتیه. خیلی موقع میشه سیستم حفاظتی رو ما درست انتخاب نمی کنیم. تجهیز حفاظتیمون به رنج نیست، درست طراحی نکردیم تابلو برقمون رو. این دفعه میبینی دود از کله تابلو برق میره بالا، کارخونه آتیش میگیره، دستگاه میره رو هوا، ولی سیستم حفاظتی قطع نمیکنه. عملا تجهیزات حفاظتیمون لعنت خدا نمیارزن. چیکار باید بکنی؟ خیلی ساده است. باید مدار درست طراحی کنیم، باید تابلو رو درست مونتاژ کنیم، باید تجهیز حفاظتی درست انتخاب کنیم. میخوام الان توی این ویدیو راجع به انتخاب درست تجهیز حفاظتی یه چالش مطرح کنم و بعد خودم جواب چالش رو کامل برات جمع‌بندی کنم. روش اکسلراتور لرنینگ، آموزش شتابنده. من سوال میپرسم، تو جواب میدی، در نهایت خودم جوابا رو جمع‌بندی میکنم تا سوال به جواب چفت بشه. آماده ای؟ بیام سراغ تجهیز حفاظتی اول تحت عنوان MCCB یا کلید اتومات یا کامپکت. خوب دقت کن. MCCB چی کار میکنه؟ MCCB یا کلید کامپکت 2 تا کار اصلی انجام میده، 5 تا کار فرعی. کارهای اصلیشو بگم. 1. حفاظت در برابر اتصال کوتاه. عملا جلو اتصال کوتاه رو میگیره، نمیذاره جریان یه بار خیلی زیاد شه. اوکی. کار دوم، حفاظت در برابر اضافه بار. اگه قرار باشه جریان آرام آرام و تدریجی زیاد شه و به مدار آسیب بزنه، جلو اونم میگیره. پس بسیار درجه 1. 5 تا کار فرعی هم بماند، توی این ویدیو جاش نمیشه، اما تو دوره برق صنعتی کامل برات بازش کردم. خیلی خوب. MCCB تو چه رنج آمپرایی تولید میشه؟ عملا کلید کامپکت از 15 آمپر تا 2500 آمپر رو داره. تو بعضی منابع نوشته کمتر از 15 آمپر هم داره، یعنی از 1 آمپر به بالا تولید میشه که تو ایران شما خیلی سخت گیر میاری، زیر 32 رو عملا پیدا نمی‌کنی. از منظر تعداد پل MCCB ها 4 تا. MCCB 1 پل، 2 پل، 3 پل و 4 پل. الان من MCCB که اینجا دارم عملا 3 پله، یعنی 3 تا فاز داره که رو هر 3 فاز حفاظت داره. یعنی چی؟ یعنی تو هر 3 تا فاز جداگونه هم در برابر اتصال کوتاه حفاظت میکنه، هم جلو اضافه بار رو میگیره. میخوام همین رو تست کنم. آماده ای؟ بریم سراغ تست. یه چالش درجه یکم برات مطرح کنم. فقط رفیق حتما این چالش ها رو جدی بگیر تا بتونی تو صنعت رفعشون بکنی. باور کن یه موقعی میبینی چند روز درگیر یه چالشی، آخرم حل نمیشه، هیچی به هیچی. خیلی راحت یه تابلو برق آتیش میگیره میره رو هوا، ولی تجهیزش قطع نمیکنه. به خاطر اینکه نمیدونیم یه تجهیز رو چجوری انتخابش کنیم، چطوری تنظیمش کنیم، به راحتی تابلو برقمون میره رو هوا. اینقدر این چالش‌ها تعدادشون زیاده، اینقدر مهمن این چالش‌ها که تصمیم گرفتیم تو فصل 4 برق صنعتی کامل اینا رو جمع‌بندی کردم که هیچ ابهامی برات نمونه. بریم سراغ چالش. بیا رو تجهیز. دقت کن. الان 2 تا دونه MCCB دارم که دقیقاً مثل همن. هر جفتشون 100 آمپرن. می‌بینی؟ هر جفتشون هم یه برندن. هیچ فرقی با هم نمی‌کنن. مشخصات و کاتگوریشون هم دقیقاً مثل همه. هیچ فرقی ندارن. میخوام از یه پلشون جریان عبور بدم ببینیم چه اتفاقی میفته. رفیق گفتم MCCB 3 پل روی هر پل جداگونه حفاظت داره در برابر اتصال کوتاه و در برابر اضافه جریان. من الان میخوام بیام تست بکنم یکی از پلاشو ببینیم چه اتفاقی میفته. آماده ای؟ بریم برای استارت. هر 2 تا MCCB رو میزنم بالا رو مود آن. آروم آروم شروع میکنم جریان بالا میبرم. آمپرمتر رو روشن میکنم، شروع میکنم به جریان گرفتن. دقت کن حدود 90 آمپر. آروم آروم جریان بالا میبرم. 100 آمپر میبرم بالا جریانو. بیام سراغ این یکی MCCB. نگاه کن 180 آمپر. اینقدر بالا میبرم تا قطع کنم. دیدی چی شد؟ MCCB قطع کرد. این یکی هنوز قطع نکرده. جریانات دقیقاً باید مثل هم باشه دیگه، باید غایتاً قطع کنه، اما قطع نکرد. میام آمپر میگیرم 200 آمپر، هنوز قطع نکرده. میبینی 250 280 آمپر 300 آمپر، هنوز قطع نکرده.
میبینی چی شد؟ سیم کشی داره میسوزه، هنوز قطع نکرده. عملا سیممون دنبه‌ای شده. میبینی؟ نه خیر، قصد قطع کردن هم نداره مثل این که. نگاه کن چه بلایی سر سیم کشی اومد. 2 تا MCCB دقیقاً مثل هم آمپر، هم برند، تنظیماتشون هم مثل هم، اما یکیشون قطع کرد، یکیشون قطع نکرد و سیم کشی داره میسوزه. رنج سیما هم دقیقاً مثل همه، اما اینگار نه انگار. به نظر دلیلش چیه؟